خروپو یکی از مشکلاتی که خیلی ها درگیرش هستین و توی این ویدیو میخوام براتون راهکاری نشون بدم تا این مشکل رو برطرف بکنید. به نام خدا سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سوژوک تراپی. امروز میخوام در مورد خروپو باهاتون صحبت بکنم. خروپو مشکلیه که خیلی از شماها توی کامنت برام نوشته بودین و ازم خواسته بودین که در رابطه باهاش بهتون راهکار بدم. من میخوام با 4 تا روش خیلی ساده بهتون بگم که چجوری میتونید خروپوف خودتون رو برطرف کنید. به دلیل اینکه خروپوف میتونه خیلی خطرناک باشه. خیلی ها ممکنه در اثر خروپوف خیلی زیاد در خواب خدای نکرده براشون ایجاد کمبود اکسیژن در بدنشون بشه و دچار سکته بشن یا اینکه مشکلات خاصی توی بدنشون به وجود بیاد. پس بنابراین بهتره که این مشکل رو سرسری باهاش برخورد نکنیم و حتما راه حلی رو براش داشته باشیم تا اینکه بتونیم اون رو برطرف کنیم. ببینید خروپوف دلایل مختلفی میتونه داشته باشه. مثلا یکیش افزایش وزنه، یعنی که اضافه وزن داشتن افراد، کسانی که خیلی چاق هستن معمولا خروپوف میکنن. بالا رفتن سن دچار خروپوف میکنه آدم رو که اون هم راه حلی نداره، چون به هر حال سن بالا میره و کارش نمیشه. ولی خوردن خیلی از داروها، خوردن غذاهای سنگین در شب یا اینکه خوردن مصرف الکل یا مواد مخدر میتونه شما رو دچار خروپوف بکنه. سینوس‌های چرکی یا مشکل سینوزیت میتونه شما رو دچار خروپوف بکنه و بهترین کار اینه که این علائم و این چیزای اصلی رو شما از بین ببرید. حالا بعضی از اینا رو میشه از بین برد، بعضی رو نمیشه. مثلا اگر خروپوف شما در اثر افزایش وزن باشه، با کاهش وزنتون میتونید مشکل خروپوف رو برطرف بکنید. ولی اگر که به خاطر افزایش سن دچار خروپوف شدین، خب این طبیعتا کاریش نمیتونین بکنید. اگر که سینوس‌های چرکی دارین میتونین با برطرف کردن عفونت در قسمت سینوس‌ها که من بعداً یک ویدیو در این رابطه براتون درست خواهم کرد این مشکل رو برطرف کنید. حالا ما فرض میکنیم که شما دلایلی توی بدنتون وجود داشته باشه که برطرف کردنی نیست. یکی از مواردی که یادم رفت بگم، اگر در اثر انحراف بینی شما دچار خروپوف شدین هم این مشکل رو میتونین با برطرف کردن انحراف بینیتون برطرفش بکنید. ولی حالا در مورد مواردی صحبت میکنم که افراد خروپوف میکنن و مشکلات زمینه‌ای ندارن. ببینید 4 تا کار میخوام بهتون بگم که این 4 تا کار رو انجام بدین مشکل خروپوفتون برطرف بشه. اولیش چیه؟ اولیش اینه که انطباق بینیتون رو رنگ سبز کنید. یعنی با یک ماژیک سبز توی انطباق بینی که دقیقاً اینجا هست، توی انگشت شست این انطباق بینی رو رنگ سبز بکنید. انطباق بینی تقریباً در مرکز بند اول انگشت شست قرار داره و جایی هستش که شما یک برآمدگی توی انگشت شستتون می‌بینید. این قسمت رو رنگش رو سبز کنید. کار دیگه ای که لازم انجام بدین اینه که با یک وسیله مثل پروب یا اینکه اگر پروب در دسترستون نبود ته ماژیک یا ته خودکار این قسمت رو ماساژ بدین. این قسمتی که سبز کردین رو ماساژ بدین. حالا یا با ته ماژیک یا ته خودکار یا اینکه با این پروب قسمت ضخیم‌تره شما میتونید این قسمت رو به این ترتیب ماساژ بدید. ماساژ محدودیت نداره در این رابطه، هرچی بیشتر بتونین ماساژ بدین مشکلتون زودتر برطرف میشه. و اگر که شبها موقع خواب از دانه ماش استفاده بکنین، دانه ماش رو به این ترتیب بچسبونین روی یه دونه چسب. به این حالت این دانه ماش رو میچسبونین و توی قسمتی که سبز کردین به این حالت قرار میدین و شب میخوابین. این کار رو اگه بکنین تا صبح این قسمت انطباق بینی هم ماساژ میگیره، همین که انرژی ماش بهش منتقل میشه و باعث میشه که راه بینیتون رو باز بکنه. وقتی که این راه رو باز بکنه میتونه خیلی راحت تنفس شما انجام بشه و دیگه خروپوف نکنه. این 3 تا کارهایی بودش که بهتون توصیه میکنم حتما انجام بدین، به علاوه کار بعدی که میخوام بهتون بگم که 4مین کار هستش و مؤثرترین کاری که میتونین انجام بدین در رابطه با خروپوف.
قبل از اینکه اینو بهتون بگم، حتما اگر از ویدیوی من خوشتون اومده لایک کنین، برام کامنت بنویسین. اگر که شما تجربه خاصی در این رابطه دارین، خوشحال میشم که با من به اشتراک بگذارین و از شما بیاموزم که روش‌های دیگه‌ای هم اگر در رابطه با خروپوف دارین و همچنین اگر که سوالی در این رابطه دارین، خوشحال میشم که بتونم بهتون کمک کنم. اگر هم تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین، همین الان سابسکرایب کنین و اون زنگوله بغلش هم بزنین تا من ویدیوهای بعدی که در مورد بیماری‌های دیگه هستش میخوام باهاتون در موردش صحبت کنم رو از دست ندید. اگر که خروپوف شما در اثر عفونت سینوس ها باشه، من بعدا یک ویدیو در این رابطه براتون تهیه میکنم که برطرف کردن عفونت سینوس ها رو از سوزوک بهتون آموزش میدم. ولی حالا کار چهارمی که لازمه انجام بدین چیه؟ تا حالا شاید شما خودتون این روش چهارم رو تجربه کرده باشین ولی ندونین که این روش چهارم میتونه یک روش علمی باشه و در رابطه با این مسئله توی سلوک خیلی صحبت شد. شاید قبلا این تجربه رو داشتین که یک شخصی داره خروپوف میکنه، شما که بیدارش میکنید و اون شخص بیدار میشه و در جهت دیگه ای میخوابه، خروپوفش خوب میشه. این روش اصلاح جهت هست که توی سلوک خیلی مطرح میشه و من در موردش قبلا ویدیو درست کردم و لینکش رو دیسکریپشن براتون قرار میدم و همچنین میتونین از طریق این لینک بالا بهش دسترسی پیدا بکنید. به چه ترتیبی این کار انجام میشه؟ اینکه شما امتحان کنین ببینین در چه جهتی اگر میخوابین خروپوف نمیکنین. وقتی که شما از این روش استفاده میکنین، یعنی که در جهت‌های مختلف میخوابین، ممکنه که خروپوفتون برطرف بشه. شما بهتره که این روش رو امتحان بکنین. یعنی که اگر یک سمت خوابیدین دیدین که خروپوف میکنین، در سمت دیگه بخوابین. اگه خروپوفتون برطرف شد سعی کنین که در همون حالت بمونین، چون انرژی هایی که از اون جهات مختلفی که بهتون میرسه میگیرین میتونه که به شما کمک بکنه خروپوفتون قطع بشه و خروپوف نکنه. اگر که توی جهت خوابیدنتون میبینین که مثلا بهتره که جای سرتون رو با پاتون عوض بکنید، سرتون رو به سمت دیگه رخت خوابتون بذارین، میتونه خیلی بهتون کمک بکنه. وقتی که میبینین که در یک سمت خوابیدین دیگه خروپوف نمیکنین، بدونین که اون سمت براتون مناسبه. جهت‌های مختلف رو انتخاب کنین، در جهت‌های مختلف بخوابین و تست کنین ببینین در کدوم جهت راحت‌تر میتونین بخوابین و خروپوف کمتری میکنین. اون قسمت جواب درست شماست و میتونین در همون جهت استراحت کنین. خب من 4 تا روش بهتون آموزش دادم که این روش‌ها رو باید استفاده کنین تا اینکه به تدریج خروپوف رو بتونین به طور کامل برطرفش کنین. خیلی ممنون از اینکه به ویدیوی من توجه کردین. تا ویدیوی بعدی همه شما دوستان عزیز رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.